بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم افتخار از زیر داره که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 584 پارت اول COPD را خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم نمایم. امیدوارم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که از طریق این سایت خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان می کنیم و از شما خواهشمندیم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان امرای ما همکاری نمایید. راجعه مریض اسرت‌های تنفسی تشکیل میده. تاریخچه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض مسن 65 ساله می باشه، سابقه COPD، هیوی سموکر، هایپرتنشن می داشته باشه. مریض همراه با ادویر، البیترول و همچنان هوم اکسیژن تریتمنت تداوی می گرده. مریض به شما توسط پرایمری فیزیشنش راجع میشه همراه با ازدیاد اسرت‌های تنفسی که همراه با سرفه‌های بلغمدار می باشه. اسرت‌های تنفسی مریض در اثنای جهد و معروض شدن به هوای سرد بیشتر می‌گرده. مریض بیشتر از 2 بلاک راه رفته نمیتونه. به خاطر اسرت‌های تنفسی مریض از دردهای صدری، هماپتسیس، پرش قلبی، دلبدی، قیاد و سردردی شاکی نمی باشه. قسمت پس مدیکال هیستوری مریض سابقه COPD، امفیزیما و هایپرتنشن می داشته باشه. سرجیکال هیستوری unremarkable می باشه. مادر مریض هارت دیزیز و پدرشان کارسینوما آف لانگ می داشته باشه. از نقطه نظر سوشال هیستوری مریض هیوی سموکر می باشه. همچنان از مشروبات الکلی وقتا فوقتا استفاده می کنه. ادویه که مریض استفاده می کنه عبارت از البیترول، ادویر که عبارت از لانگ اکتینگ بیتا 2 اگونیست و انهیل استروید می باشه استفاده می کنه. الرژی نداره. از نقطه نظر ریویو آف سیستم به استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما عرض کردم کدام نقطه مثبت دیگه در نزد مریض دیده نمیشه. نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص مسن چاق می باشه در مایلد رسپیراتوری دیسترس قرار می داشته باشه. یعنی رسپیراتوری ریت مریض 24 در یک دقیقه، BMI 45.1 می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در ششهای مریض بایلترال ویزینگ شنیده میشه. همچنان در جلد مریض لکه های جلدی سوریاتیک و همچنان کلبینگ در انگشتای مریض 2+ پیدل ادما هم در اطراف سفلی مریض دیده میشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض unremarkable می باشه. نقطه نظر معاینات لابراتواری در CBC مریض هموگلوبین مریض 15.1، هماتوکریت 50 یعنی پولیسایتیمیا می داشته باشه که دلالت به کرونیک هایپاکسیمیا می کنه. در BMP مریض متابولیک الکالوز یعنی بایکارب مریض 28 بلند می باشه که این دلالت به کرونیک CO2 ریتنشن می کنه. ارتریال بلاد گاس مریض امراه 4 لیتر نازوکانولا اکسیژن، pH در حالت نرمال، البته رسپیراتوری اسیدوز و متابولیک الکالوز های گریدین هایپاکسیمیا می داشته باشه. تست اکسری مریض هایپر انفلیشن، پرومیننت هایلر، انکریز واسکولار مارکینگ در بوث هایلر ایریا دیده شده میتونه. کت سکن چست در نزد مریض صورت میگیره. اگر شما در این ویو ببینین توجه کنین هم دیافرام فلت شده می باشه. کت سکن چست پرانکیمال ویو در اپر زوب، بولای و نوماتوسل دیده شده میتونه. چنان در این ویو در اپر زون پراسپتال امفیزیما و امفیزیماتوس چنجز در اپر زون دیده شده میتونه. در کت بعدی در اپر زون سنتری لوبولار امفیزیماتوس چنجز دیده شده میتونه. اسم و پلن داکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان اکیوت اگزازربیشن آف COPD می باشه. مریض همراه با
steroid soluble 60 milligram IV piggyback Q6 hour long acting anticholinergic albuterol short acting beta 2 agonist inhaler تداوی می کنند. همچنان به مریض اویلاکس انتیبیوتیک، اکسیژن فولیت نازوکانولا، اکوکاردیوگرام، پولمونری کانسلتیشن هم در نزد مریض گرفته میشه. البته مریض سابقه هایپرتنشن می داشته باشه، مریض توسط نورواسک و لیسکس هم تداوی می کنن. مریض سوریاتیک اسکین رش می داشته باشه، لوترزین کریم بر از او استفاده می کنن. دیپ وین ترومبوز پروفلاکسیس هپارین 5000 یونیت سب کیو کیو 8 اور به مریض توصیه می گرده. البته با این تداوی وضع مریض آهسته آهسته بیبود حاصل می کنه. بیاین ببینیم دکتر جوان ما درباره COPD بر ما چی جمع آوری کرده می باشه. البته در پارت اول تعریف اناتوم فیزیولوژی و همچنان پاتولوژی COPD و در پارت دوم پاتوژنسیس سریریات تشخیص و تداوی COPD را بر ما تشریح می کنه. تعریف COPD عبارت از امراض التهابی مزمن طرق تنفسی می باشه که همراه با airflow limitation می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که این airflow limitation fully reversible نمی باشه. اکثریت از این مریضا exposure به smoking، air pollution و noxious particle می داشته باشند. COPD به دو گروه عمده که یکی عبارت از کرونیک برانکایتس و دوم عبارت از امفیزیما می باشه کلاسیفای میشه. البته تشخیص کرونیک برانکایت تشخیص کلینیکی می باشه. معمولا این مریضا همراه با سرفه های بلغمدار کرونیک یعنی 3 ماه در 1 سال 2 سال متواتر در نزد مریضا دیده شده میتونه. امفیزیما معمولا تشخیص پاتولوژیک می باشه که معمولا در HRCT اگر توجه کنین alveolar wall distraction دیده شده میتونه. این نظر اپیدمیولوژی COPD در امریکا 30مین سبب عمده مرگ و میر تشکیل میده. بیشتر در خانم ها هم دیده شده میدانه. البته COPD معمولا در اشخاص بالاتر از 40 ساله دیده میشه. البته این سلاید وفیات در سالهای 1965 تا سال 1998 در امراض مختلفه در ایالات متحده امریکا برای شما نشان میده. این احصایه ها نشان میده که در امراض مثل کرونری هارت دیزیز، سکته های دماغی و اکثریت امراض وفیات زیر کنترل می باشند. برخلاف در COPD وفیات در این مدت بلند میره. این خودش نشان میده اهمیت COPD را در قسمت وفیات در ایالات متحده امریکا. ریسک فاکتور به مریضای COPD سیگرت سموکینگ در 80 تا 90% اوقات، اوکوپیشنال دست، انفکشن، سوسیو اکانومیک، اندور ان اوتدور پولوشن و بالاخره ژنتیک یعنی الفا 1 آنتی تریپسین دفیشنسی در کمتر از 1% واقعات دیده شده میتونه. در مریضای کرونیک برانکایتس که همراه با سرفه های بلغمدار مزمن نزد شما مراجعه میکنن به نام بکت آف میوکوس هم یاد میشه. البته در نزد از این مریضا برانکیال میوکوزا زخیم شده و گلندیولر تیشو هایپرتروفی میکنه. معمولا در نزد مریضا سیانوسس هم دیده شده میتونه. ای فارم به نام بلو بلوتر هم یاد میکنن. البته باید به خاطر داشته باشین این مریضا ریسک برای انفکشن های متعدد و کورپولمونال می داشته باشند. به دوم COPD که شامل امفیزیما می باشه معمولا در این شکل الویولا تخریب شده در اثنای اکسلیشن ایوی کولپس می کنه. البته باید به خاطر داشته باشین که در این شکل معمولا امبالانس بین پروتیاس و آنتی پروتیاس وجود می داشته باشه. متعاقب انفلمیشن و یا حادثات التهابی پولیمورف و نوکلیار و ماکروفاج اکتیویت شده و یک مقدار زیاد الاستیس ریلیز می کنن. در حالت نرمال معمولا الاستیس توسط الفا آنتی تریپسین خنثی می گرده. معمولا در نزد از این مریضا الفا آنتی تریپسین کم می باشه. معمولا در نزد مریضا سنتری لوبولار یعنی در اپر زون و یا پان لوبولار در بیس امفیزیماتوس چنجز دیده شده میتونه.
معمولا در نزد مریضا از نقطه نظر سریریات prolonged expiration و این شکل به نام پینگ پفر یاد می کنند. البته در اینجا برای شما نشان میده که در مقطع میکروسکوپی الویولا کاملا دستروی شده می باشه. البته سوراخ‌های کلان در ششها دیده شده میتونه که به نام نوماتوسل، بلپ و بولای یاد میشه. البته اینجا مقطع مکروسکوپی که شش نرماله که در قسمت مرکزی ایوی در اطراف پرنکی ما را برای شما نشان میده. معمولا در ازما ایوی امرای میوکوس مملو شده می باشه. در امفیزیما معمولا destructive changes hyperinflation و همچنان emphysematos changes قسمی که پیشتر خدمت شما عرض کردم سوراخ‌های متعدد در ششها دیده شده میتونه. در این سلاید به صورت نرمال اناتوم فیزیولوژی اسناخ بر ما نشان میده. در اخیر طرق تنفسی ترمینال برانکیول که بدون غضروف می باشه نشان داده می باشه. انوز هم سموت مسل می داشته باشه. بعدها سموت مسل هم از دست میده که به نام رسپیراتوری برانکیولیات میشه و پاوچ های تنفسی در اینجا پیدا میشه. بعدها رسپیراتوری برانکیول به یونت های تنفسی و یا اسناخ منتهی میگرده. در حالت نرمال ما در حدود 250 میلیون اسناخ و یا الویولا می داشته باشیم که توسط بیلیون آف کپلری محاط شده می باشه. البته در اسناخ اکسیژن و همچنان در کپلری هموگلوبین وجود می داشته باشه که البته از طریق اسناخ از طریق دیفیوژن اکسیژن داخل خون یعنی بالای هموگلوبین و از خون CO2 داخل اسناخ میشه. البته این نرمال تهویه را نشان میده. البته در این کارتون حالت کرونیک برانکایت برای شما نشان میده. البته اینجا برانکیول برای شما نشان میدن که در small airway یا برانکیول گلندیولر تیشو هایپرتروفی میکنه. میوکوزا تک میشه و یک مقدار زیاد سکریشن در ایروی داخل میگرده و باعث مسدود شدن ایروی میگرده. اگر شما توجه کنین واحدهای تنفسی یعنی الویولا ریلاتیولی نرمال می باشه. البته در این سلاید شکل دوم COPD که عبارت از امفیزیما می باشه نشان داده میشه که عبارت از دایلیشن و توسع ایروی دیستال تو ترمینال برانکیول همراه با دیسترکشن الویولا می باشه. اگر شما توجه کنین کپلری در اینجا هم معوف میگرده. در این سلاید به طرف راست از نقطه نظر میکروسکوپی نسج نرمال شش نشان میده. در قسمت متوسط برانکیول و در اطرافش اسناخ نشان میده که تقریبا شکل نت والیبال می داشته باشه. به طرف چپ در مرکز کرونیک برانکایت برای شما نشان میده که مخاط برانکیول فوق العاده ضخیم و گلندیولر تیشو هایپرتروفی کرده یک مقدار زیادی میوکوس در برانکیول جمع شده می باشه. برخلاف در اطراف امفیزماتوس چنجه ببینین اسناخ در اینجا کاملا تخریب شده می باشه. البته در این سلاید باز هم از نقطه نظر الکترون میکروسکوپی در اینجا نورمال شش نشان میده و در اینجا امفیزماتوس یعنی دیسترکشن الویولا را برای شما نشان میده.